اللهم صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد خدای بزرگ و با سلامی چو دامان پاک کتاب به محضر شما عزیزان و ارجمندان، خوبان و خوبرویان، بزرگان و بزرگواران که اجابت کردید دعوت سالانه حافظ رو. حافظ میگوید اگر به سالی حافظ دری زند بگشاد، اگر به سالی حافظ دری زند بگشاد که روزهاست مشتاق روی چون مه ماست. خوشحالیم که این افتخار رو امسال هم پیدا کردیم که در 20 مهر ماه مصادف با 20 مهر ماه روز بزرگداشت حافظ محفلی و مجلسی رو برای قدردانی از این شاعر برجسته کشورمون ترتیب بدیم و به همین مناسبت هم دو تا از کتاب‌های بسیار مهم حوزه ادبیات فارسی و تاریخ ادبیات فارسی در شبه‌قاره رو رونمایی بکنیم. دو تا از آثار ارزشمند جناب آقای دکتر سید کریم اصغر، استاد برجسته دانشگاه اسلامی دهلی که امروز در واقع رونمایی خواهند شد. جلد سوم از سفینه خوشبو، یکی از مهمترین تذکره‌های شعری در شبه‌قاره و همینطور مجموعه مقالات فارسی ایشون با عنوان استشمام ادب که حالا توضیحات مفصل رو خواهیم شنید. من پیش از این که در واقع دعوت بکنم از جناب آقای دکتر ربانی، رایزن ارجمند فرهنگی ایران در دهلی رو و همینطور از جناب آقای دکتر سید کریم اصغر که به جایگاه تشریف بیارن، اجازه میخوام که تفکری به حافظ بزنم، به رسم ایرانیان و غزلی از حافظ رو با همدیگه بخونیم.
من تعدادی از غزل‌های حافظ رو در حافظه دارم، اما گمان کردم شاید اینها برای شما تکراری شده باشه، قبلا خوندم، بنابراین تفعال بزنیم ببینیم که حافظ به مناسبت روز خودش برای ما چه علمت‌هایی میاره. ما معمولا با این در واقع ورد حافظ رو می‌گشاییم: ای حافظ شیرازی، تو کاشف هر راز و هر نیازی، تو رو به جبه‌ای که پوشیدی، تو رو به جرعه‌ای که نوشیدی، تو رو به چهرگیسوی شاخ نبات، تو رو به آب زلال رکنبات. ما طالب یک فالی شیخ حافظ شیرازی، بر ما نظر اندازی. برای شادی رویش سلامت. روی به ما و مرا گو که ز جان دل برگیر. آبه عجیب نیست روزی که ما برای رونمایی در نظر گرفتیم با روی بنمای حافظ شد. واقعا از حیرت انگیزترین چیز هاست. من بارها و بارها این اتفاق بر من افتاده که تفعول زدم با حافظ، دقیقا اون کلمه رو به من گفت، دقیقا اون موضوع رو به من گفت. و روز رونمایی ببینید چه غزلی رو من روی بنمای و مرا گو که ز جان دل برگیر، پیش شمع آتش پروانه به جان رو درگیر. در لب تشنه ما بین و مدار آب دری، بر سر کشته خویش آی و ز خاکش برگیر. ترک درویش مگیرد نبود سیم و زرش، در غمت سیم شمارش و رخش را زر گیر. چنگ بنواز و بساز ار نبود او چه باک، آتشم عشق و دلم عود و تنم مجمر گیر. در سماع آی و ز سر خرقه برانداز و برقص، ورنه با گوشه رو و خرقه ما در سر گیر. صوف برکش ز سر و باده صافی درکش، سیم در باز و به زر سیم بری در برگیر. دوست گو یار شو و هر دو جهان دشمن باش، بخت گو پشت مکن روی زمین لشکر گیر. میل رفتن مکنی دوست دمی با ما باش، میل رفتن مکنی دوست دمی با ما باش. بر لب جوی طرب جوی و به کف ساغر گیر. رفته گیر از برم و ذاتش و آب و دل و چشم، گونه‌ام زرد و لبم خشک و کنارم تر گیر. حافظا راسته کن بزم و بگو واعظ را، گو ببین مجلسم و ترک سر منبر گیر. حقیقتا حیرت انگیزه. گو ببین مجلسم، و این مجلسی که به نام و احترام حافظ تشکیل شده، از این طرف هم اشاره به نام و یاد خودش کرده و هم به رونمایی کتاب ها. واقعا جالب نیست؟ این رو من باید تو خاطرات تفعال خودم بنویسم. خب من دعوت میکنم از جناب آقای دکتر محمد علی ربانی که افتخار بدن و سخنران نخست نشست ما باشیم. من تو جناب آقای دکتر سیدکریم هستم. خیلی خوشحال. خب من فکر میکنم که دوستان همه اسم و نام و یاد حافظ به گوششون خورده و شنیدن از حافظ به عنوان یک منشور چند وجهی از هر زاویه‌ای زیباست. حالا ما میخوایم صحبت‌های یک اندیشمند فرهنگی، یک متفکر و یک نظریه پرداز فرهنگی رو بشنویم که من به نوبه خودم همیشه بهره‌مند بودم از صحبت‌ها و دیدگاه‌هاشون و در واقع از یک زاویه بلندتری موضوعات مختلف فرهنگی رو می‌بینن و اینها رو نسبت اونها رو با هم بیان می‌کنن. مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام به خدمت همه سروران و عزیزان. البته بنده شاگرد هم شاید حساب نشیدم،
نزد دوستان در حوزه ادب از باب دستور که جناب دکتر شکراللهی دادن که مشارکت میکنید در جمع و یاد بگیریم خدمتشون رسیدیم. خب قبل از هر چیز تبریک عرض می‌کنم خدمت برادر عزیزم جناب دکتر کریم اسمت مسلمان، جوان پرشور و انگیزه جمع اساتید در پلیسی در هند، انصافاً از افرادی است که میشه به عنوان آینده نگرانه به عنوان یک ذخیره در حوزه ادبیات فارسیش نگاه کرد که منشأ خیر و جوشش و کوشش بودن در عرصه ادبیات، هم فارسی رو به خوبی فهمیدن و هم به خوبی صحبت میکنن، هم شوق و اشتیاق وافری دارن و اینکه اون رسالتی که باید خودش رو تعریف کردن در نشر و ترویج این ارزش‌های فرهنگی و ادبی خوب رو منتشر میکنن که امروز ما شاهد دو اثر ارزشمندی هستیم ازشون که در این زمینه منتشر شده بهشون تبریک عرض می‌کنیم با آرزوی موفقیت هرچی بیشتر. خب بنده اثر وظیفه به عنوان یک شاگرد حوزه فرهنگ البته این ادبیات تخصص من نیست، خواستم یک دریچه دیگه شاید اونم متصل قطعا به بحث ادبیات رو بکنم. این خب ویژگی و کارکرد اصلی حوزه ادبیات در گفتمان‌ها و میکردها غالبش مفهوم عشق، یعنی چه توصیف و محبت و عشق، چه مفهومش و چه انسان هست. ولی شاید حافظ در این حوزه بی‌نظیر باشه، یعنی حافظ شاعر عاشقانه هاست، چرا که یکی از اصالت‌ترین و پرکاربردترین واژه‌ای که شما در دیوان حافظ مشاهده می‌کنید واژه عشق و چیز عجیبی است و به همین جهت شما می‌بینید که سرتاسر دیوان حافظ پر از شور و امید و نگاهش به انگیز به آینده است و هیچ سخنی از غم و درد و رنج که من متأسفانه در شعر معاصر ما هم زیاد شده سیاه‌نمایی اندوه دیده نمیشه، چون به چیزی معتقده به نام عشق که پر از امید، پر از شور و نشاط. لذا وظیفه خودش می‌دونه که مخاطب خودش رو متوجه بکنه برای اینکه اساس اصلی و گفتمان اصلی آفرینش بشریت عشق پروردگار، عشق به انسان‌ها. لذا تمامی دیوان حافظ رو که شما برد می‌زنید یک چیزی که منعکس میشه در ذهن و جان خواننده این هست که باید عاشق بود و عاشقانه تعامل کرد هم با انسان‌ها و هم با پدیده‌ها. لذا یک صف‌بندی مشخصی رو حافظ تعیین کرده بین عاشق و معشوق، حتی همین پدیده‌ها رو هم و همین نگاه تقسیم بندی کرده، بلبل رو، پروانه رو، شمع رو بهشون یه نقشی داده در این نظام هست که یا باید عاشق باشن یا معشوق و مناسبت به نسبتی هم تعریف کرده بین انسان هستی، بین انسان خداوند و انسان با دیگری عشق، چون حافظ به درستی فهمیده که چالش عمده بشر ناشی از نفرت و نبود عشق و چاره همه دردها و رفع همه چالش‌ها و مشکلات عشق. شما ببینید در همین عشق مجازی و عشق انسانی اولین ویژگیش اینه که انسان دیگری رو باید ببینه، یعنی از خودش باید خارج بشه و به دیگری توجه کنه. و نکته دیگر این که باید از نفرت به حب و محبت برسه. خودش فرایند از کمال آدمی است. یعنی آدمی یک از مصیبت‌های عمده‌اش این است که درگیر خودشه، خودبینی‌ها، خودستایی‌ها و خودخواهی‌هاست که عامل همه نفرت‌ها و منازعات و چالشات که امروز در حوزه‌های بین‌المللی و منطقه‌ای شما شاهدید. این ناهمگرایی‌ها و واگرایی‌ها و منازعات مذهبی
در همین جا که وجود داره سرمنشأش ناشی از دو چیزه، یا نفرت یا خودخواهی باشد. لذا حافظ به خوبی فهمیده که اگر بشر بخواد از این مصیبت بزرگ که بهش درگیر فارغ بشه، ناچار بر این که به اصل اساس هستی برگرده و اون چیزی نیست جز عشق. و حافظ میگه اولین پژواکی که از بشر آفرینش ساطع شده و بزرگترین صدا و صوت خوشاینده صدای عشق و اساس و بهانه هستی عشق. اونجا که تابلو رو زدن از خداوند هو الحق و هو العشق و هو اصلا خداوند متعال آفرینش پژواک عاشقانه خداونده. یعنی خداوند باز تجلی عشق بده، نشون بده که هم عشق و هم عاشقانه ها رو انسان رو آفرید و لذا وجه تمایز انسان با فرشته همینه که مرتبه انسان بالاتره، چون عشق و عاشق و عشق رو میفهمه و همه هستی رو با این صدا حافظ شنیده و هی توجه میده که طبیب عشق، درمان عشق و اگر بشر توجه بکنه به اصل قایت هستی که عشق هست، طبیعتاً انسان میشه شیفته، شورانگیز و جز تعالی خود و دیگری دنبال چیزی نیست. حالا من مثل آقای شکراللهی حافظه حفظ شعر رو ندارم، برای کف حرفامو مستند میکنم که این سخنان رو اجازه میکنم چند بیتی رو از حافظ بخونم که فرمود در ازل پرتو حسن تجلی دم زد، عشق بیدار شد و آتش به همه عالم زد. و میکنم باید رهرو منزل عشقیم و سرحد عدم تا به اقلیم وجود این همه راه آمدیم. یعنی همه اساس هستی ما به وجود آمدیم که عاشق باشیم. عاشقان زمره ارباب همانت باشند، لاجرم چشم ارباب همان است که بود. به در جای دیگه که از پژواک صدای عشق و زیباترین صدای هستی بود. از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر، یادگاری که در این گنبد دربار بماند. حالا جالبه شما که ادیب هستید حافظ این نکته رو اینجا اشاره میکنه، چون صدا شنیدنی است نه دیدنی. و اینجا حافظ میگه از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر. این نکته رو من اینجا خوندم که در آیین هندو و هم بودایی ها میگن اولین واکنش آفرینش پرتویی بوده، درخششی ساطع شده در جهان آفرینش که از این نور صدایی و پژواکی منعکس شد به قلب آدمی که در متون هندو و ادبی هم ندا میگن، شبیه هم فارسی ندای ما و این چیز جالب است. ندا و شاید توجه داشته حافظ به اینکه واقعا این صدایی از عشق هم شنیدنی است و هم دیدنی، چون ایجاد تحولی کرده آفرینش رو ایجاد سرپوشی و مستی کرده. و نکته جالب‌تر این که خب در علوم تجربی این رایجه که اون فرضیه که زمین کره است و کروی است و میگرده به گالیله است، ولی حافظ در اینجا میگه یادگاری که در این گنبد دوار، چه نکته است که حافظ ما قرن‌ها پیش توجه داشته به این موضوع. یا در اصل اهمیتش به جهان فانی و باقی فدای شاهد و صادق سلطانی آدم را طفیل عشق می‌بینم. ای که دایم به خویش مغروری گر تو را عشق نیست معذور. هر آن کس که در این حلقه نیست زنده به عشق، بر او نمرده به فتوای من نماز خواند. یعنی اگر کسی که عاشق نباشه از عشق چیزی نفهمه، همانند مرده است که برش نماز خواند. زنده و مردهش فرقی نمی‌کنه. و حتی در مورد خودش همین اکسیر عشق رو میگه که چطور سخن عشق رو
زنده و جذاب کرد. مرا تا عشق تعلیم سخن داد، حدیثم نکته هم نخیلی شد. وقتی که عشق آمد این سخن حافظ رو شنیدنی کرد و بر جانها نشست و در شرق و عالم به هر حال متوجه کرد. لذا این درس بزرگی است که حافظ به همه ما آموخت که اساس هستی طفیلی هستی عشق، که از عشق آدمی را به وجود خلق شده و اگر بشریت بخواد سامان پیدا بکنه زندگیش، زندگی دنیا آخرت سامان پیدا بکنه، مناسباتش با عالم هستی، با طبیعت، با جانداران و انسان‌ها، باید این مناسبات عاشقانه باشه در محور عشق، عشقی که محبت، عشقی که درک دیگری است، عشقی که خروج از خوده و فهم و پذیرش دیگری است. این اساس مناسبات فرهنگی در طبیعی بناست. اصلا فرهنگ این تصویرسازی مثبته که به شما یاد میده که چگونه دیگری رو بپذیری، باهاش گفتگو کنید و باهاش همفهمی شکل بگیره که بعد محبت و عشق و علاقه‌مندی هم به دنبالش خواهد آمد. و امیدواریم که خداوند متعال به همه ما توفیق بده که از این منابع سرشار عرفانی و ادبی که تفسیر قرآن، تفسیر سخن خداونده به تفسیر حقیقت هستی است، خوب بتونیم بهره بگیریم و ازش استفاده کنیم. ممنونیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خیلی متشکرم از آقای دکتر رضوانی عزیز و بزرگوار که همینطور که عرض کردم یکی از نظریه پردازان فرهنگی امروز کشور ما هستند و ما به همکاریشون و اینکه زیر سایه‌شون کار می‌کنیم می‌بالیم و افتخار می‌کنیم و خوشبختانه همین سخنرانی کوتاه انقدر ترازهای بلندی داشت که حتما همه شما مثل بنده لذت بردید. ممنونیم از لطفشون. پیش از اینکه دعوت می‌کنم از آقای دکتر سید کریم اصغر، خوشبختانه ما در ایران هم تحت سایه رهبری یک فرزانه‌ای در واقع به سر میبریم که او علاوه بر همه محاسنش یک ادیب تراز اول است، یک نظریه پرداز ادبی و یک شاعر و یک نقاد ادب است. یکی از سخنرانی‌های مقام معظم رهبری رو که راجع به حافظ دیدگاهاشون رو بیان کردن با هم دیگه میشنویم و بعد بهمن میشیم از صحبت‌های جناب دکتر سید کریم اصغر. این رو لطفاً روشن کنید. حافظ میتونیم یه خود صندلی‌هامون رو جابجا کنیم که خصوصیت دیگر این است که شعر حافظ سرشار از مضامین، چه مضامین ابتکاری و چه مضامین شعرای گذشته که اونها رو با بهترین بیانی و غالباً با بهتر از بیان خودشون ادا کرده، چه شعرای عرب و چه شعرای پیش از خودش مثل سعدی و چه شعرای معاصر خودش مثل خواجو و سلمان سارجی که گاهی مضمونی رو از اونها گرفته و به زیباتر بیانی از بیان خود اونها اون رو ادا کرده. اینی که گفته میشه که در شعر حافظ مضمون نیست، این ناشی از دو علته. یکی این که مضامین حافظ اونقدر بعد از اون تکرار شده و تقلید شده که امروز که ما اون رو میخونیم به گوشمون تازه نمیاد. این گناه حافظ نیست، این مدح حافظه که شعر او و سخن او و مضمون او اونقدر دست به دست گشته و همه او رو گفتند و گرفتند و تقلید کردند که امروز یه حرف تازه به گوش نمیاد. و دوم این که زیبایی سخن و صافی سخن آنچنانی که مضمون در او گم میشه، برخلاف بسیاری از گویندگان سبک هندی که مضامین عالی رو به کیفیتی بیان میکنن که زبان سبک هندی، این البته این نقص اون سبک هم نیست، در اونجا هم در جای خود بحث داره و نظر هست که اونجا
یکی از کمالات سبک هندیه. به هر حال در اونجا برجسته است مضمون، در شعر حافظ اونچنان هموار و آرام بیان شده مضمون که به چشم نمیاد. کمگویی و گزیده‌گویی خصوصیت دیگر شعر اوست، یعنی حقیقتاً جز برخی از ابیات حافظ یا بعضی از غزلیات و قصائدی که غالباً هم معلوم میشه که مربوط به اوضاع و احوال خاص خودش هست یا مدح این و اون هست که راجع به این مدح هم بعد اگر یادمون مطلبی هست خواهم کرد، در بقیه دیوان نمیشه جایی رو پیدا کرد که انسان بگه توی این غزل اگر این یک بیت نبود بهتر. کاری که با دیوان خیلی از شعرا این کار میشه. انسان دیوانهای بسیار خوب رو از شعرهای بزرگ میخونه، میبینه توی این قصیده این قشنگی، توی این غزل این شیوایی این بیت زیادی است. اگر نبود یک دستر بود بهتر بود. در شعر حافظ چنین چیزی رو آدم نمیتونه پیدا کنه. روانی، صیقل زدگی الفاظ، ترکیبات بسیار شیرین و لحن زبان شیرین یکی از خصوصیات استثنایی حافظ. با اینکه کیفیت بیان او همچنان که در شعر منسوب به او هست بسیار شبیه به خواجوز. یه جاهای انسان شعر خواجو رو وقتی میخونه میبینه که شبیه شعر حافظ و قابل اشتباه، اما شیرینی بیان حافظ در مجموع دیوان در هیچ دیوان دیگری از دیوانهای فارسی تا اونجایی که بنده دیدم و احساس کردم مشاهده نمیشه. بعضی حافظ رو متهم کردن به تکرار. باید عرض کنم تکرار حافظ تکرار مضمون نیست، تکرار ایده ها و مفاهیمه. یک مفهوم رو به زبانهای گوناگون تکرار میکنه. نمیشود این رو گفت تکرار مضمون که معیوب عیب هست در شعر. موسیقی عبارات حافظ و گوشنوازی این کلمات خود یک خصوصیت دیگره. شعر رو به سبک معمولی وقتی که بخونن گوشنوازه، چیزی که در شعر فارسی نظیرش انصافاً کم. بعضی از غزلیات دیگه هم البته همینجوره، در معاصرین او خواجو همینجوره، بسیاری از غزلیات سعدی همینجوره، بعضی از مثنویات همینجوره، اما در حافظ این یک سابقه عمومی است. کثرت ظرافت‌ها و ریزکاری‌های لفظی از قبیل جنازها و مراعات النظیرها و ایهام التناسب‌ها و ایهام التضادها الی ماشاءالله که شاید کمتر بتوانه انسان پیدا کنه غزلی رو که در اونها در اون غزل چند مورد از این ظرافت‌ها و ریزکاری‌ها و ضعیف‌کاری‌ها و ترصیع‌های لفظی وجود نداشته باشه. جگر چون نافه‌ام خون گشت و کم زین‌تر نمی باید. این بیتی که اینجا یادداشت کردن به مناسبت همین ظرافت‌ها این رو بخونم. جگر چون نافه‌ام خون گشت و کم زینم نمی باید. جزای اون که با زلفت سخن از چین خطا گفتم. یکی از خصوصیات شعر حافظ روانی و رسایی است که هر کسی که با زبان فارسی آشنا باشه شعر حافظ رو میفهمه. شما شعر حافظ رو با زبان معمولی به یک آدمی که هیچ سواد هم نداشته باشه وقتی که بخونید براش راحت میفهمه، مثل حرف زدن معمولی است. مشکلی دارم ز دانشمند مجلس باز پرس. توبه فرمایان چرا خود توبه کمتر میکنند. اصلا هیچ ابهامی و نکته‌ای که پیچ و خمی در اون باشه انسان مشاهده نمی‌کنه. نوماندن زبان که به قول به گفته یکی از ادبا و نویسندگان معاصر ما ایشون ادعا میکنه باید هم همینجور باشه، میگه هنوز زبان غزلی ما
مدیون حافظه و همین هم درسته. یعنی امروز شیواترین غزل ما اون غزلی است که شباهتی به حافظ میرسانه. نمیگم اگر کسی درست نسخه حافظ تقلید کنه این بهترین غزل خواهد بود، نه. تطور زبان و تحول سبک‌ها و پیشرفت شعر یقینا ما رو به جاهای جدیدی رسونده و حتما همینه. اما در همین شعر غزلی ناب پیشرفته امروز اونجایی که شباهتی به حافظ و زبان حافظ در او هست انسان احساس شیوایی و بالاخره به کار بردن معانی رمزی و کنایی که این هیچ شکی درش نیست. یعنی حتی اون کسانی که شعر حافظ رو یکسره شعر عاشقانه و به قول خودشون رندانه میدونن و هیچ معتقد به گرایش عرفانی در حافظ نیستن که واقعا جوایی به حافظ کسی اینجور حرف بزنه، حتی اونها هم در یه مواردی نمیتونن رد کنن که سخن حافظ سخن رمزی است. یعنی کاملا روشنه که سخن حافظ اینجا عبارتی رو و تعبیری رو به جای معنای ویژه مورد نظر خودش گذاشته. نقد صوفی نه همین صافی بیغش باشد، ای بسا خرقه که مستوجب آتش باشد. خب نقد صوفی نه همین صافی بیغش. صافی بیغش یعنی می، در حالی که صوفی که ادعای می نداره، ادعای معنویات داره. بنابراین صافی بیغش به کار رفته به معنای می ناب در کلام، یعنی به معنای عرفان ناب. صافی بیغش که به معنای می نابه به کار رفته به معنای عرفان ناب و خالص. نقد صوفی نه همین صافی بیغش باشد، این بسا خرقه که مستوجب آتش باشد. خصوصیات لفظی زیادی باز از جمله چیزهایی که من به نظرم رسید که جا داره روی این کار بشه در شعر حافظ، استفاده شجاعانه از لهجه محلی است با ظرافت. یعنی از لهجه شیرازی در شعری با اون عظمت استفاده کرده حافظ که موارد زیادی دیده میشه این استفاده کردن به جای با. اگر غم لشکر انگیزد که خونه عاشقان ریزد، من و ساقی به هم سازیم و بنیادش براندازیم. تا امروز هم در لهجه شیرازی این موجوده. یا در خرابات طریقت ما به هم منزل شدیم یا شویم، که چنین رفته از عهد ازل تقدیر ما. و موارد دیگری از این قبیل هست. در این غزل معروف حافظ صلاح کار کجا و من خراب کجا، که کجا ردیفه و بای قبل از ردیف که حرف رویس باید ساکن باشه، در حالی که در مصرع بعد دیگه ببین تفاوت ره از کجاست تا به کجا. این غلط نیست به لهجه شیرازی. ببین تفاوت ره از کجاست تا کجا. الان هم شیرازی ها وقتی حرف میزنن همین حرف میزنن تا کجا. یعنی از لهجه شیرازی لهجه محلی استفاده کرده و اون رو در قافیه به کار برده. استفاده از اصطلاحات روزمره معمولی و از این قبیل چیزها که زیاده. حالا من بخوام باز هم در این زمینه حرف بزنم بحث‌های زیادی است. یک نکته دیگر هم عرض بکنم، این قسمت مربوط به شعر رو خاتمه بدم با اون که نشانه های سبک هندی رو هم در غزل حافظ بنده مشاهده میکنم. یعنی ریشه های سبک هندی رو میشه فهمید و ارادت صائب و نظیری و عرفی و کلیم، این شعرهای بزرگ سبک هندی به حافظ احتمالاً به معنای انس زیاد اینها با زبان حافظه و یقیناً اثر داشته. که من 2 تا بیت رو همینطور دم دستی پیدا کردم و یادداشت کردم، اگر بتونم اینجا بخونم.
کردار اهل صوم امر اختیار میکنن. شاید هم چیز دیگه است. کردار اهل صوم امر کرد می پرست، این دود بین که نامه من شد سیاه از او. که کاملا بوی سبک هندی رو میده. این جرعه نوش مجلس ای جرعه نوش مجلس جمع سینه پاک دار، کائینه ایست جان جهان بین که وای از او. بنابراین در زمینه مسائل شعر حافظ بحث‌ها و حرف‌های زیاد و خصوصیات ممتازی هست که اساتید و نویسندگان روی این کار کردن، باز هم باید کار کنن. ما درس سحر بر سر میخانه نهادیم، محصول دعا در ره جانانه نهادیم. در خدمت صد زاهد عاقل زند آتش، این داغ که ما بر دل دیوانه نهادیم. دو نکته خیلی مهم، چندین نکته مهم البته در فرمایش مقام رهبری بود که من دو تاشون میخوام فقط اشاره بکنم. و اون این که ایشون از تکرار مضمون صحبت کردن. این که بعضی ها متهم کردن حافظ رو که مضامین شعری رو از دیگران گرفته، از سلمان ساوجی، از خواجوی کرمانی، از کمال‌الدین اصفهانی. استاد بنده آقای دکتر اصغر دادوه یه نکته مهمی رو در این رابطه فرمودن و اون این که ببینید در ادبیات و در هنر، در ادبیات به ویژه مهم نیست کسی اولین بار مضمونی رو پرداخته باشه. مهم اینه که کسی مضمون رو با کیفیت برتری ارائه بکنه. یعنی بحث انتحال یا سرقت ادبی اونجایی مطرحی که شما یک چیزی رو، عبارتی رو عیناً از کسی بگیرید در شعر خودتون بگنجونید بگید که این رو من گفتم. اما اگر اون مضمون رو قبلا کسی کوک کرده، یعنی صافی بیغش که مقام رهبری فرمودن، یعنی عرفان ناب و خالص، می صاف رو کسی تشبیه به در واقع عرفان ناب رو کسی تشبیه به می صاف بکنه، ممکنه پیش از حافظ کسی بوده. اما حافظ این رو با گونه‌ای و با کیفیتی عرضه کرده که از پیشینیان خودش برتر بوده و هنر حافظ بود. یعنی گویی که مشغول خوندن شعر سعدی میشه، به یک مضمون میرسه، سعدی که استاد سخن هست احساس میکنه این مضمون رو میتونه از اون بهتر خوب کنه و این کار میکنه. هیچ ابایی نداره که مضامین دیگران رو با سرایی بکنه در عیاری بالاتر و این هنر فوق‌العاده حافظ هست. خب بسیار خوب، در این مرحله میرسیم به رونمایی از کتاب بسیار ارزنده و مهم، یک تذکره شعری مربوط به قرن 12 قمری و قرن 18 میلادی که از مهمترین تذکره‌های شعری ساخته و پرداخته شده در شبه قاره هست. سفینه خوشبو که بنداز خوشبو این سفینه با اهمیت رو تدوین کرده در 3 دفتر و 2 نفر از استادان معاصر زبان فارسی تلاش کردند که با بهترین کیفیتی این رو به جامعه مخاطب زبان فارسی عرضه بکنند. بخش مهمی از این کار توسط جناب آقای دکتر سید کریم اصغر انجام شده و بخش دیگریش هم توسط جناب آقای دکتر زین العبا. این دو بزرگوار در واقع 2 تا همکلاسی بودن که در ایران درس می‌خوندن و این رو موضوع پایان نامه خودشون قرار دادن.
استادشون بهشون گفته بود که چرا یه همچین کار سختی رو شما دست گرفتید؟ این کار مثلا بسیار پر زحمت و پرکار و زمان زیادی میبره، ای کاش کار مختصرتری و چندین سال شما درگیر خواهید بود. اما الحمدلله آقای دکتر سید کریم استر این کار مهم و باشکوه رو ظرف 8 ماه به سامان رسوندن. در واقع این سه جلد نخستش که بخش در واقع کم حجمش هست رو آقای دکتر زین‌العبا موضوع پایان نامه دکتریشون قرار داده بودن. جلد دوم که حجیم‌ترین بخش این سفینه هست کار جناب آقای دکتر سید کریم اصغر بود که این هر دو قبلا هم چاپ شده بود. اما جلد سوم که به تازگی چاپ شد و من اولین نسخه‌شو با خودم از ایران به اینجا آوردم، به صورت مشترک توسط این دو بزرگوار چاپ شد. ضمن اینکه یک کف مرتب به افتخار ایشون به این کار ارزشمند میزنید، از ایشون خواهش میکنیم که راجع به این اثر ارزشمند در ما صحبت کنید. متشکر. برعرض سلام به خدمت حضاران گرامی و به کسب اجازه جناب آقای دکتر ربانی و جناب آقای دکتر شکراللهی و دوستان عزیز و ارجمند، امروز چون روز حافظ است و برای ما باعث افتخار است بزرگواران بر ما منت نهادن و به بنده عزت بخشیدن که به روز حافظ این رونمایی رو گذاشتن و اتفاقا جناب آقای دکتر شکراللهی فعالی که در آوردن اون هم مربوط به رونمایی بوده، این هم خوش شانسی ما بوده. قبل از این که در مورد این اثری که چاپ شده صحبت کنم، چون روز حافظ است برای همین یک حقیقت را به خدمت دوستان میرسانم، به گوش دوستان میرسانم. هر دانشجویی یا هیچ دانشجویی نیست، هیچ محققی نیست، استادی نیست که روزی در ذهنش اسم حافظ نمیاد. برای همه که ادعا نمی کنم، ولی بنده خودم فکر می کنم که روزی 10 الی مثلا 50 بار اسم حافظ رو در ذهنم میارم. اگر چطور همین خانه فرنگ کارمند بودم، در کتاب خانه می نشستم و کارهای آموزش فارسی رو اجرا می کردم و اتفاقا عروسی هم در موقع خانه فرنگ بوده بود و پدر هم همینجا شدم. روزی که یه روزی من آمدم سرکار آقای دکتر ربانی که استاد اعزامی خانمش استاد اعزامی بوده، خانم مریم جهانگیر از دانشگاه سیستان بلوچستان. ایشون آمده گفت آقای کریم شنیدم که پدر شدی؟ من گفتم بله. گفت بچه دختر یا پسر؟ من گفتم دختر. گفت چه اسمی گذاشتی؟ من گفتم هنوز نه، این مسئله بیروزی هست، هنوز فکر میکنیم. گفت اون دیوان حافظ است، اون رو بیار. من دیوان حافظ رو گرفتم و دادم به دست استاد. ایشون فال گرفت و گفت سحر آمد. سحر؟ بله. من فوری اسم دختر را سحر گذاشتم. حالا اسم دختر من سحر فاطمه است. 17 ساله الحمدلله، 17 ساله در 18 ساله هر روزی که سحر میگم فوری در ذهن من حافظ میاد، تصویر حافظ میاد. بیاد کدوم غزل بود؟ اون سحر آمد همینجور اتفاقا اون چیز نوشته هست پیش ما هست، من دارم دیگه. بس این چیز برکت حافظ هست که اسم دخترم را سحر گذاشتم. و دوم این که صحبت به چیزی هست رونمایی کتاب هست و سفینه خوشبو، یعنی بندرابند داس خوشبو در سفینه در دفتر دوم حافظ رو هم ذکر نموده است ولی خیلی مختصر. میدونی چرا؟ چون بندرابند داس میخواست که شاعرانی که شرح حوالشون پیدا است معروفن شاعران هیچ مشکلی نیست ولی از ذکر هم صرف نظر نکرده. اون شاعرانی که معروف نبودن بیشتر شرح حوالشون نوشته، فقط 3-4
ساتھ در تذکرے تفسیر خوشبو هست چون صحبت حافظت باید بخونم. جناب خواجہ شمس الدین محمد حضرت حافظ بزرگ بزرگان روزگار نادر و عجوبہ ادوار بودے ملا جامی در نفحات پورا لسان غیب و ترجمان اسرار نام گذاشتے. وجہ تخلصش پہ حافظ حفظ کلام مجید بودے. از غایت شہرت کے ہیچ مکتبی بی دیوان اونیس بے ہمین قدر اکتفر است. پس این ذکر بودے در چون انجمن بیدل هست 82مین نشست بیدل هست باید از بیدل هم سخن باشه. خوشبو یکی از شاگردان خاص و مریدان خاص بیدل بوده و اینقدر بیدل رو و احترامی گذاشت که در دو دفتر هم دفتر دوم هم دفتر سوم هر دو دفتر بیدل رو معرفی کرده و بیشتر از همه شاعران بیدل رو شرح حوالش نوشته و شعرهایشون رو آورده. فقط اون طرز خوشبو رو باید نگاه کنید که مثلا شعرهایشون چقدر قشنگ بوده. حالا شاعر زیاد شناخته شده نبود خوشبو ولی از شعرهایشون معلوم میشه که واقعا شاعر خوبی بوده و چقدر ارادتی به بیدل داشته. میگه وقتی که شرح حال می نویسه سرآمد سخنوران کامل حضرت مرزا عبدالقادر بیدل تخلص اوست. حالا شروع میکنه بایدم شستن لبز مشک و گلاب بایدم شستن لبز مشک و گلاب تا بگویم نام آن قدسی جناب. سامیارا وقت گلچینی رسید سامیارا وقت گلچینی رسید ناطقارا صبح حق بینی دمید. بعد نصرش هم مثل شعر است. میگه قبله لفظ و کعبه معنی قد خدای سخن و خداوند سخن دانی. این نصرش مثل نظم است. بعد میگه مرزا بیدل که قد خدای سخن است پیغمبر و غوث و پیشوای سخن است یکتاس در آفریدن طرز کلام بالله که بی سخن بالله که بی سخن خدای سخن است. این هست طرز خوشبو و درباره بیدل. و یک شعر از خوشبو هم میخونم دیگه خیلی شعر قشنگی است که باید خونده بشه. شیشه‌ای چند از گلاب اشک دارم در بغل شیشه‌ای چند از گلاب اشک دارم در بغل میبرم تا شست و شوه تربت مجنون کنم. این شعر مثلا خوشبو هست و اتفاقاً امروز رونمایی این کتاب و در مورد این کتاب که آقای دکتر هم خیلی زحمت کشیدن و همیشه پیگیر بودند و بالخصوص در دفتر دوم که میگیم پروف خانی نهایی که انجام دادن جناب آقای دکتر انجام دادن و حالا هم پیگیر بودن. این سه تذکره مثلا سه جلد اول مشتمل بر 362 شاعر است که آقای دکتر زین العباد دوست عزیز ما ان کو تصحیح کرده و چاپ رسان کتابخانه مجلس. جلد دوم کے بزرگترین ہمارے بزرگ جناب آقا دکتر فرمودن بزرگترین جلد 1088 شاعر دارد و جلد سوم کے انکار مشترک بندے و آقا دکتر زین العباد 241 شاعر در این جلد معرفی شده ہیں. کلاً در سه جلد 1691 شاعر ہیں. پس میشه گفت این تذکره یکی از بزرگترین تذکره است که در شبه قاره نوشته شد و الحمدلله در ایران چاپ شده. اون هم در از کتابخانه مجلس و نمایش هم در خانه فرنداره انجام میشه و روز بزرگداشت حافظ. این هم برای ما باعث افتخار است. دومین کتاب که استشمام ادب است. اینجا هم سهم آقای دکتر شکرالله کمتر از معنی است. ایشون خیلی زحمت کشیده و 25 مقالات در این کتاب اومده
اون مقالاتی که مثلا بنده گاهی به گاهی در مثلا سمینار یا کنفرانس ارائه دادم یا بعض موقع همینجور نوشتم، یک موضوع خوبی بود و دلم خواست که باید بنویسید، نوشتم و این مقالات رو هم به صورت کتاب در آوردم. جناب آقای دکتر شکرالله زحمت کشید و یک مقدمه به عنوان به شوق استشمام ادب نوشتند و چاپ شد و عکس جناب علی اینجا هست که کتاب رو زیباتر میکنند و خیلی ممنونم از جناب آقای دکتر. و بعضی هست مثلا مضامینی هست که به طرف موضوعاتی که مثلا دوستان ایرانی مثلا بعضی موضوعاتی که در ایران شناخته شده نیست، مثلا آقای پروفسور ولی الله انصاری بوده، شاید خوبی بوده، شناخته شده بوده، ولی من اون مقاله رو هم در این کتاب آوردم تا دوستان ایرانی ما هم رو مثلا متوجه میشن، قشنگ متوجه میشن. و بقیه هرچی هست در این کتاب هست، هر کمی و کاستی هست باید از ما بگید و بقیه ما از دوستان خیلی ممنونیم، متشکریم که به ما عزت بخشیدن و این فرصت رو به ما دادن که ما اینجا بیاییم و این جمع عظیمی که مثلا دوستان و دانشمندان اینجا حضور دارن این کتاب بنده رونمایی بشه. خیلی ممنون، متشکر. خیلی متشکرم. به رسم رونمایی کتاب رو دست هم بگیرید و بیستیم عکس بگیرم و دیده بشه. خب و این کتاب یه بزن خدمت باشید. خب من یه غزل از حافظ بخونم که حس میکنم این غزل ضمن تبریک مجدد به جناب آقای دکتر کریم اصغر به خاطر این کارهای علمی فوق‌العاده ارزشمند و آرزوی استمرار این حرکت‌ها انشاءالله که هر ساله نو از شما آثاری ببینید و الگو باشید برای شاگرداتون، همینطور به لحاظ اخلاقی هستید و به لحاظ علمی بودید. این سخت‌کوشی و استمرار الگو باشه برای شاگردانتون و سالیان سال از این درخت پرثمر میوه‌های شیرین چیده بشید. من تیمنا این غزل از حافظ رو فکر میکنم شاید خانم دکتر جهانتیغ به دستشون رسیده بود که بله سحرم دولت بیدار به بالین آمد، سحرم دولت بیدار به بالین آمد، برخیز که آن خسرو شیرین آمد، قدحی درکش و سرخوش به تماشا بخرام تا ببینی که نگارت به چه آیین آمد، مژدگانی بده ای خلوتی نافه گشای که ز صحرای ختن آهوی مشکین آمد، گریه آبی به رخ سوختگان باز آورد، ناله فریاد رس عاشق مسکین آمد. معلومه که به درگاه خداوند بارها ناله کردید، خواهش کردید، استغاثه کردید که دختر به این سلامتی و خوبی و زیبایی به شما بده. الحمدلله. مرغ دل باز هوادار کمان ابرویست، ای کبوتر نگران باش که شاهین آمد، ساقیا می بده و غم مخور از دشمن و دوست، ساقیا می بده و غم مخور از دشمن و دوست که به کام دل ما آن بشد و این آمد.
رسم بر عهدی ایام چو دید ابر بهار، گریه‌اش بر سمن و سنبل و نسرین آمد. چون صبا گفتی حافظ بشنید از بلبل، چون صبا گفته حافظ بشنید از بلبل، عنبرافشان به تماشای ریاحین آمد. خب ما بخش نخست نشست 82 انجمن ادبی بیدل رو به پایان میرسونیم و در واقع بخش دومش خیلی دوستان هست که به نوبت تشریف بیارن و برای عزیزان شعر بخونن. اما پیش از اون یک در واقع بخشی از صحبت‌های خانم شادروان مهدیه الهی قمشه‌ای رو میتونیم با هم ببینیم و بعد شعرخوانی رو در واقع صحبت‌های دوستان رو بشنویم. آیه میتونیم اونجا من در بزرگداشت حافظ که در شیراز برگزار شد چند سال پیش، من یک شعری در ستایش حافظ گفتم: ای شاعر تاج آسمان، ای بلبل خوشنوای شیراز، ای مست به نغمه از جهان. این میکده در کجاست حافظ که این باده دهی هزارکاری؟ این باده که جام خاکیان را بخشیده حیات جانداری، این باده که رنج روزگاران تبدیل کند به شادمانی، این باده که راز آفرینش گوید به زبان بی زبانی، این باده نه کیمیای هستی، این می نه که داروی جهانی. افیون تو در شراب الفاظ این کرد و چه می کند معانی؟ ای جام جهان نمای هستی با این غیرشی گمانی، عمریست که از این شراب مستیم بی رنج خمار سرگرانی. لا یصدقون ولا ینطقون، عمریست که از این شراب مستیم بی رنج خمار و سرگرانی. این باده چگونه بست میگم ای شاعر خاک آسمانی. بسیار گفت موقع خورشید مطلب خود خواهدشن که سالمون نامرمد است. بنده که مطمئنم بینندگان خوب این برنامه هم مثل تمام مردسانی استفاده وافر و حل وافر رو بردن. اما خواهم دکتر ما قرار بر این داشتیم که در محضر شما این برنامه یه نظر از حافظ رو به انتخاب شما بخونیم و به هر حال اون چیزی که شما در مورد اون نظر می‌فرمایید بشنویم. به هر حال همگانی ویراستار فرهنگی هستید که در این میراث داشته‌ها و اندوخته‌ها و گفته‌های مردم ثانی مثل مرحوم الهی قمشه‌ای رو در زبان و لسان و جان خودشون دارید و ما هم با واسطه اون فیضی که در وجود و کلام ایشون بود و امروز هر کی اون دیوان مبارک رو باز بکنه بی اختیار پرتوی از اون رو در خواهد یافت در میابیم و مهمان شما این وقت خواهش میکنم. من باز کردم این غزل آمده به ملازمان سلطان که رسالتی دارا که به شکر پادشاهی ز نظر مرا گدارا. ملازمان سلطان اون انسان‌هایی هستند که نزدیکن و واسطه های روحانی ما هستند، اونهایی که واصل شدن که مولانا می‌فرماید گر تو خواهی هم نشینی با خدا هم نشین شو در حضور اولیا تا دم ایشان تو را زنده کند چون بهارت خوب و فرخنده کند. اونها ملازمان خداوند هستند، یعنی دائما در شب و روز یاد خدا و نام خدا در دلهاشون هست. که گفتن گروهی به قبیله لیلی می‌رفتن آمدن پیش برشون گفتن که نامه پیغامی برای معشوقت نداری ما ببریم
نمیدی ببریم. این جملات رو گفت که خیال و کفی علمی و اسم و کفی فهمی و ذکر و کفی قلبی الی عین اکتب و به معشوق من خیال تو که در دیده من هست و نام تو بر زبان من و یاد تو در دل من. ملازمان سلطان اونهایی هستند که دائما با خدا هستند. حالا می‌فرماید که به ملازمان سلطان که رساند این دعا را که به شکر پادشاهی ز نظر برم که دارا. ما هممون که داریم گفت یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله. گدایانی از پادشاهی نفور به قبولشان در ادامه صبور. بله انسان اگر گدا شد اون وقت تازه جایگاهی پیدا میکنه. پدر فرمودن ما فرقه فقرا شاهان تاجوریم سلطان کشور عشق بی تاج و بی کمریم. در ملک فقر و فنا کمتر ز خاک رهیم و از اشک چشم روان در راه خود گهریم. پس گفت که به شکر پادشاهی ز نظر برم گدا را ز رقیب دیوسیرت به خدای خود پناهم مگر آن شهاب صادق مددی دهد سهارا. حالا گاهی وقتا می‌نویسن شما را، شما غلطه، برای اینکه می‌فرمایند که رقیب دیوسیرت که غالبا نفس ماست. به بعضی ما مشکل‌ترین کار این هست که با این نفس مبارزه کنیم. گفت ای شهان کردن شعر حافظ شعر خوبی و ما همون غزلی که یک بیتش ایشون خوندن امروز اشاره با صدای جناب استاد آقای دکتر شهید الحق صدیقی خواهیم شنید در انتهای برنامه. اما در این نوبت عزیزان دعوت میشن که یکایک شعرهایی که دارند یا از خودشون یا از حافظ برای ما بخونن. برای شروع دعوت میکنم از دوست و همکار بسیار خوبم شاعر توانمند سراینده مجموعه شیراز هند جناب آقای مهدی باقر که تشریف بیارن و برای ما شعرخوانی کنن، هم از غزل حافظ بخونن هم از غزل‌های خودشون. بفرمایید تشریفشون بفرمایید. با عرض سلام و ادب خدمت استادان و حضار گرامی تشکر میکنم که در این فرصت رو به من دادید و تبریک صمیمانه خدمت دوست و برادر ارجمندمون جناب آقای دکتر کریم استر که شاهد رونمایی آثار ارزشمندشون بودیم و انصافاً انشاءالله که برای همه ما وجودشون سرمشق زندگی است و انشاءالله حتما یاد بگیریم که چجوری باید متمرکز باشیم به همه مسائل زندگی و کار بکنیم، تلاش کنیم و بنویسیم، کتاب بنویسیم. یک روز پیش ما روز حافظ رو پشت سر گذاشتیم و تقریبا روز هم میشه گفت که در حال و هوای همون روز هستیم. من خودم شخصا در ممکنه بعضی از دوستان نگفته باشم، خودم یعنی روک بگم کشته مرده حافظم، عاشقشم خیلی، یعنی احترام حضرت مولانا سر جاش، حضرت سعدی هم به هر حال جایگاه خودشون دارن. منتها حافظ اون کششی که داره برای من، اون اوایل که شاید منو تشویق کرد و از اون ورم استاد خالد خلاصه یادشون گرامی باشه که اخیراً رفتن ایران، منو هول داد که حتما برو توی خط شعر فارسی هم بگو، فقط به اردو چیز نکن، بسنده نکن. و حافظ، من خدمت دوستان عرض کنم اینجا اکثر عزیزان و استاد زبان فارسی هم پژوهشگر انجامونن، من همون چهلوندی اون خطی هایی که دارم به نام غزل فارسی، غزلیات فارسی، اکثرش استقبال شعر حافظه، اکثرش، و اکثرش خوندم، استفاده شده. منتها امروز من همونطور که استاد شکرلایی گفتن من تلاش میکنم یک غزل از حافظ بخونم و بعد استقبال از اون شعر که من خلاصه داشتم رو بخونم که ببینم چی پیش میاد. فعلا این چی که دست من هست، این غزل نسبتا شاید کمتر خوندم چون بقیه غزل ها رو من زیاد خوندم، اون چی که استقبال کردم از غزلیات حافظ این شاید کمتر خوندم که استقبال از این غزل. اول من
بخوای شعر حافظ بخونم بعدش از خودم بخونم یه قاعدتا باید همینطور باشه. بله. خوشتر از عیش و صحبت و باغ و بهار چیست؟ خوشتر از عیش و صحبت و باغ و بهار چیست؟ ساقی کجاست گو سبب انتظار چیست؟ هر وقت خوش که دست دهد مغتنم شمار، کس را وقوف نیست که انجام کار چیست؟ پیوند عمر بسته به موییست هوشدار، غمخوار خویش باش و غم روزگار چیست؟ راز درون پرده چه داند فلک خموش، ای مدعی نزاع تو با پردهدار چیست؟ سهو و خطای بنده گرش اعتبار نیست، معنی عفو و رحمت آمرزگار چیست؟ زاهد شراب کوثر و حافظ پیاده خواست تا در میان خواسته کردگار چیست؟ بعد شاهد یک افت ذوق ادبی باشید و یک دفعه از حافظ بیایید اسیر دام خلاصه بافته های ناقابل من بشید. کجا رفت؟ گم کردم. خجالت کشید. ببینید شعر من بعد از این غزل خلاصه استقبال از همین غزل حافظ است که گفتم اینو بخونم. راز دوام گلشن و ابر و بهار چیست؟ راز دوام گلشن و ابر و بهار چیست؟ مفهوم عشق معنی قول و قرار چیست؟ مفهوم عشق معنی قول و قرار چیست؟ هر روز حشر شد و شب فراق، ترسی ز روز واقعه و نور و نار چیست؟ بنگر بدون سایه زلفت چه می کشم، بنگر بدون سایه زلفت چه می کشم، از من مپرس روز چه و روزگار چیست؟ یک چند عاشقانه کنار دلم بمان، یک چند عاشقانه کنار دلم بمان، جز عشق در جهان فنا موندگار چیست؟ ای روزگار مشکل من حل نشد هنوز، مرگم رسید مرضی پروردگار چیست؟ آقای مهدی باقر نشون دادن که فقط در نظم و قافیه متأثی نبودن به حافظ، بلکه در مضامین، همون مضمون عشق که آقای دکتر ربانی هم موضوع سخنشون بود، به زیبایی تمام تجلی پیدا کرده بود در غزل شما. بسیار دلنشین و دلچسب، بسیار خوب. دعوت میکنم از جناب آقای محمد جواد ربانی، شاعر جوان و بسیار خوش‌ذوق که ما شعرهای خیلی خوبی از ایشون شنیدیم، که از شعرخوانیشون برنامه بفرمایید. تشویقشون بفرمایید. سلام خدمت اساتید بزرگوار. بنده هم خیلی تحت تاثیر جناب حافظ بودم. هر وقت اشعار ایشون رو میخوندم یه دریچه در شعرهایم اضافه میشه. اول اون شعری که تحت تاثیرش بودم برای شما از حافظ بود. باغ مرا چه حاجت سرو و صنوبر است، شمشاد خانه پرور ما از که کمتر است. چون نقش غم ز دور ببینی شراب خواه، تشخیص کرده ایم و مداوا مقرر است. یک قصه بیش نیست غم عشق وین عجب، کز هر زبان که میشنوم نامکرر است. حافظ چه طرف شاخ نباتی است کلک تو، کشمیر و دلپذیرتر از شهد و شکر است. این هم شعر نه چندان خوب بنده است که تحت تاثیر حافظ بود.
این بار در سکوت صدایت شنیده شد، بی پرده بی کلام نوایت شنیده شد. با دست نازکت به در خانه‌ام زدی، در دل صدای تق پایت شنیده شد. گل کرده بود شبنم سرخی به گونه‌هات، از آن شمیم شرم و حیایت شنیده شد. تعبیر خواب‌های خوشایند هر شبم از چشم‌های خواب نمایت شنیده شد. گفتم شکایتی کنم از بی‌وفاییت، هر چیز گفتمت به فدایت شنیده شد. همسنگ قلب توست همه شیشه عطرها، وقتی شکست عطر دعایت شنیده شد. یک قصه بیش نیست غم عشق وین عجب، از هر که با هزار روایت شنیده شد. خیلی خیلی عالی. یه تفاوتی داشت شعرخوانی آقای مهدی باقر با شعرخوانی آقای محمد جواد. تفاوتش این بود که هر دو شعر حافظ رو سنگ تمام گذاشتن، با کیفیت خیلی خوب خوندن. اما آقا جواد به شعر خودش که رسید خیلی تند عبور کرد، اما آقای مهدی باقر هر مصرع خودش رو 2 بار خوندن. البته ایشون در واقع شعر فارسی خودشون رو به شیوه اردو، چون من شعرخوانی هندی رو میپسندم حقیقتا، یعنی هر مصرع رو 2 بار میخونن که نفوذ بکنه در ذهن و ضمیر شنونده. من که از اصل نیفتادم. بله، در واقع شما شعر فارسی رو به سبک فارسی خوندید، شعر هند رو به سبک هندی خوندید. البته شعر فارسی هند منظورم است. بسیار خوب. خب عزیزان دیگه، ای کسی آمادگیشو داره برای ما شعر بخونه؟ آیه طاهرعلی شعر میخواید بخونید در ما؟ شما میخونید؟ نظری دارید؟ خب آقا صادق شما، خانم دکتر شهناز فرید شما، خانم دکتر قاسم شما. خب اگه کسی دیگه نیست شعر بخونه، بله میریم با در واقع آوای موسیقی هندی و شعر فارسی بشنویم صدای جناب آقای دکتر شمیم الحق صدیقی رو. البته بذارید از عزیزمون بپرسیم شما شعر نمی‌خونید؟ برای ما آقای اسم شریفشون من نوشته بودم، آقای پاشان شعر می‌خونید؟ خوب شعرهای آدها دیوانه ها. بله بفرمایید. اجازه می‌خواید؟ مستم از بادای شبانه هنوز مستم از بادای شبانه هنوز ساقی مانا رخت خانه هنوز مستم از بادای شبانه هنوز می‌کوشد این غمم که میگوید توبه کر دیجئے عشق یعنی هنوز مستم از بادای شبانه هنوز استاد کم کرده آوازخوانی. نه خیلی این آواز ایشون داستانش متفاوته. واجب کفایی بود اصلا. نقطه پایان بر نشست‌های ما و حسن ختام و اصطلاح قرآنیش ختامه مثل. استقبال می‌کنیم از جناب آقای دکتر شمیم الحق صدیقی.
وہی دکتر شکر اللہی اور دوسرے عزیزان آقای خلیل نسبت و حضار محترم و عزیز دیگر، غزل حافظ که میخونم مخصوصا به فرمایش آقای شکر اللهی هست که ایشون خیلی دوست دارن غزل. همون یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور کلبه احسن شود روزی گلستان، غم مخور. ملاحظه فرمایید. یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور. یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور. کلبه احزان شبد روزی گلستان، غم مخور. یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور. ای دل غم دیده حالت بے شباب، غم مخور. اے دل غم دیده حالت بے شباب، غم مخور. و این سر شوریده باز آید به سامان، غم مخور. وین سر شوریده باز آید به سامان، غم مخور. یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور. خامشو نامی چون واقف نہیں از غیب، خامشو نامی چون واقف نہیں از غیب. باشدند پردے بازی های پنهان، غم مخور. باشدند پردے بازی های پنهان، غم مخور. یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور. گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید. گرچه منزل بس خطرناک است و مقصد بس بعید. هیچ راهی نیست، هیچ راهی نیست که آن را نیست پایان، غم مخور. هیچ راهی نیست که آن را نیست پایان، غم مخور. یوسف گمگشته باز آید به کنام، غم مخور. حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار، حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار. تا بود ورد الدعا درس قرآن، غم مخور. تا بود
ولدت دعا درس قرآن غم مخور یوسف گم گشته باز آید به کنام غم مخور کلبه احزان شبد روزی گلستان غم مخور یوسف گم گشته. احسن در شما. خب من به عنوان حسن ختام یه دیگه میخواستم راجع به حافظ عرض بکنم، با اون این که راجع به شرح زندگانی حافظ چیزی باقی نمونده به اون معنا. چیزهایی رو محمد گلندام در مقدمه دیوانی که از جمع آوری کرده نوشته و دیگران هم همینطور یه سری کلی گویی کردن، یعنی کلیاتی از زندگی حافظ، اینکه مثلا شغلش چی بوده یا چه متونی رو میخونده یا استادانش چه کسانی بودن، اما اون جزئیاتی که مثلا راجع به زندگی مولانا ریزترین نکات زندگیش رو در کتاب‌های متعدد نوشتن، یا راجع به فردوسی یا راجع به بسیاری از شعرا و ادبای ما، راجع به سعدی، اما راجع به زندگی حافظ اطلاعات زیادی نیست. اینجور افراد رو معمولاً به دیوانشون مراجعه میکنن و از شعر اونها شرح احوالشون رو بیرون میارن و عجیب اینه که حافظ در غزلش هم از شرح حال خودش چیزی به اون معنا نگفت. از حالاتش گفت، از عقایدش گفت، از ایده‌هاش گفت، از ایدئال‌هاش گفت، اما از شرح حال خودش فقط و فقط در یک جا اشاره کرده و اون غزل نیست. جالبه که اون شاعر غزل سراست اما یک مثنوی کوتاهی داره به نام آهوی وحشی و او اشاراتی راجع به زندگی خودش و شرح حال خودش فقط در این مثنوی آورده که من چند بیتش رو میخونم. او میگوید چون من ماهی کل کارم به تحریر، تو از نون و قلم میپرس تفسیر. روان را با خرد با هم سرشتم، روان را با خرد با هم سرشتم و زان تخمی که حاصل بود کشتم. فرح بخشی در این ترکیب پیداست که نغز شعر و مغز جان اجزاست. بیا و از نکهت این تیب امید مشام جان معطر ساز جاوید. که این نافه ز چین جیب هور است، که این نافه ز چین جیب هور است، نه آنها او که از مردم نفور است. رفیقان قدر یکدیگر بدانید، رفیقان قدر یکدیگر بدانید، چون معلوم است شرح از بر مخوانید. خب به پایان میبریم 82مین نشست انجمن ادبی بیدل رو که با یادکردی از نام شاعر بلندآوازه ایران زمین حافظ لسان الغیب بود و همینطور رونمایی دو تا از آثار گرانسنگ که جناب آقای دکتر سید کلیم اصغر، جلد سوم سفینه خوشبو و همینطور مجموعه مقالات فارسی جناب ایشون به عنوان استشمام ادب. امیدوارم که همه شما در استشمام ادب موفق باشید، به مشام جانتون این عطر دلنواز مستمر برسه و تا دیدار بعدی و نشست بعدی خدا یار و نگهدار همه شما خوبان.